پژوهشگران امید دارند که طرز نوی تشخیص سرطان به معاینه معمولی شامل شده امکان خواهد داد این بیماری در مرحله ابتدایی تبابت شود. این نوع تشخیص کانسرسیک عنوان داشته 8 نوع سرطان را معین می‌کند. دکتر نیکولاس پاپادوپولوس استاد انکولوژی و پاتولوژی دانشگاه جان هاپکینز واشنگتن یکی از مؤلفان بلندپایه این پژوهش است. این تفتیش بسیار پهلو است. از نوع آزمایش خون، دینک و پروتئین معین گردیده بر پایه اون 8 نوع ورم سرطان تشخیص می شود. پاپادوپولوس می افزاید این نوع معاینه خون می تواند که مکان ورم را هم معین کند. دسته زیر رهبری او این نوع آزمایش خون را در دینک و پروتئین 1000 مبتلای بیماری سرطان تشخیص کرده است. اثنای پژوهش سرطان را در 70% حالتها پیدا کردند. در 98% حالتها سرطان تخمدان درست تشخیص شده بود. سرطان سینه باشد همگی در 33% حالتها ثابت شد. بر علاوه پژوهشگران خون بیش از 800 شخص سالم را تفتیش کرده همگی در 7 حالت خطا نمودند. یکی از مؤلفان این نوع تشخیص سرطان جوشوا کوهن است که در دانشگاه هاپکینز برای حمایت رساله نامزد علم تلاش دارد. حالا کاری زیاد در پیش است. پژوهش باید به طور رسمی اعتراف شود و آزمایش خون هزارها شخص سالم صورت بگیرد. ما زمینه مفهومی و عملی این نوع تشخیص را آماده میکنیم. هدف از پیشبرد برنامه این است که بالاخره آزمایش کانسرسیک در معاینه معمولی طبی وارد شود. با این وسیله ما می توانیم نه تنها حیات انسان‌ها را تمدید کنیم بلکه آسان‌تر و با پول کمتر حیات انسان‌ها را حفظ نماییم. پژوهشگران سعی دارند که نرخ این نوع تشخیص خون از $500 بالا نباشد.